سلام خدمت همه دوستان و بینندگان عزیز. حالتون چطوره؟ آریان رسولی پور هستم. امیدوارم هر جا هستین خوب و خوش و خرم باشین و به کانال یوتیوب من خیلی خوش اومدین. امروز میخوام در مورد مهارت ریدینگ یا خوندن به زبان انگلیسی باهاتون صحبت کنم و اینکه چجوری میتونیم مهارت خوندنمون رو به زبان انگلیسی یعنی ریدینگمون رو تقویت کنیم. خب اولین سوالی که مطرح میشه برای تقویت ریدینگ اینه که چجوری ریدینگ خودمون رو میتونیم تقویت کنیم. این مهمترین سوال و اولین سواله که جوابش میشه تا میتونید بخونید. خب اما این تا میتونید بخونید یعنی چی؟ خب یعنی که شما باید منابع مرتبط با سطح خودتون رو تا میتونید بخونید. اما منابع مرتبط با سطح چیه؟ ببینید ما 3 سطح اصلی در زبان انگلیسی برای ریدینگ یا هر اسکیل دیگه داریم. مبتدی یا beginner او elementary، intermediate او متوسط and advanced او پیشرفته. خب این 3 سطح زبان انگلیسی هستن: elementary، intermediate، advanced. شما باید مطابق با سطح خودتون با روشی که در ادامه میگم متون انگلیسی رو تا میتونید بخونید. اما این برای هر سطح چه نسخه‌ای تجویز میشه و چه راهکاری هست؟ اگه شما خیلی مبتدی هستین یا تازه کار هستین، از کتاب‌های داستان سطح‌بندی شروع کنین که از بیگینر شروع میشه تا لول‌های بالاتر که فکر میکنم لول 6 تا جایی که من یادمه آخرین لول این کتاب‌های داستان سطح‌بندی شده بود. اینا همشون برای سطح مبتدی هستن. پس میتونین از کتاب‌های داستان سطح‌بندی شده‌ای که تو کتاب فروشی‌ها و بستر وب چه به صورت آنلاین چه به صورت کاغذی تو کتاب فروشی‌ها موجوده استفاده کنین. اما راه دیگه‌اش استفاده از کورس بوک‌های انگلیسی برای ریدینگ هست که ما تو این کانال کورس بوک سلکت ریدینگ رو انتخاب کرده ایم. چرا؟ چون کورس بوک سلکت ریدینگ تمام نیازهای هر زبان آموزی رو برای سطح مبتدی مرتفع میکنه و از جلسات آینده روی سلکت ریدینگ مانور خواهیم داد به عنوان منبع ریدینگ. اما چنانچه سطحتون متوسط یا پیشرفته هست، میتونید در کنار کورس بوک های مرتبط با سطح خودتون از منابع جانبی مثل مجلات، مقالات، روزنامه ها، کتب آموزشی، رمان ها و انواع متن های انگلیسی و وبسایت ها البته استفاده کنین تا دایره لغات و ساختارهای گرامری تو ذهنتون بشینه و دایره لغاتتون اکسپند یا بست پیدا کنه. اما این منابع رو ما چجوری استفاده کنیم؟ سوال مهمیه. اول باید با منابع مورد علاقه خودتون شروع کنیم. مورد علاقه یعنی چی؟ یعنی منبعی که ژانرش مورد علاقه شماست، سبکش مورد علاقه شماست و در فیلد مورد علاقه شما یا فیلد کاریتون هست. ابتدا اونا رو مطالعه کنین. مثلا یکی میگه من ژانر علمی دوست دارم در فیلد مثلا مهندسی چون مهندس هستم، یا مثلا ژانرهای علمی نجوم و اینجور چیزا دوست دارم، یا طبیعت و حیات وحش دوست دارم، یا کتاب‌های ادبی دوست دارم، نقد ادبی دوست دارم. با توجه به رشته و علاقه خودتون یکی از این دو حالت میتونید ژانر مورد علاقه خودتون رو بردارین و به انگلیسی مطالعه کنین. اما منبعی که ما در این کانال تدریس میکنیم، یعنی من تدریس میکنم، مجموعه سلکت ریدینگ هست. همونجور که گفتم که منبع کاملی است. اما شما پیشنهاد میکنم که غیر از منبعی که من در این کانال آماده کردم براتون در هفته آینده تدریس میشه، همواره مطالب مختلف و متنوعی رو در ژانرهای مورد علاقتون ابتدا بخونید. بعد از اینکه تقویت کردین خودتون رو تو موضوع مورد علاقتون و دایره لغاتتون بست پیدا کرد و واژگان مختلف و ساختارهای دستوری و گرامر متنوع یاد گرفتین، حالا باید محتوای مختلف رو بخونین تا محدود به یک موضوع خاص و به عبارت تک‌بعدی نباشین در ریدینگ و بتونین از پس موضوعات مختلف بر بیاین. میتونید مطالب مختلف رو تو گوگل سرچ کنید و مطالب آن را در سطوح مختلف و پیشرفته زبانی بخونید. یعنی چی مطالب مختلف رو تو گوگل سرچ کنیم؟ یعنی که مثلا بزنین چیزی که مورد علاقتونه، مثلا کافی، تی، نمیدونم نیچر، منظورم طبیعت نه ژورنال نیچر، و چیزهای مختلف رو سرچ کنین، گوگل کنین و بعد
انبوهی از اطلاعات براتون میاره. یه سایتی که خواندنیه و مطلب طولانی تری داره، بیش از 250 تا 500 کلمه داره، رو شروع کنین به خوندن و برای خودتون تایم تعیین کنین. مثلا بگین میخوام تو 10 دقیقه 250 کلمه بخونم، 5 دقیقه 250 کلمه بخونم، ولی از تایم معقولی که قابل دستیابی بشه. مثلا به عنوان مثال از 5 دقیقه نباید به ازای هر 250 کلمه کمتر بشه و از 10 دقیقه هم نباید بیشتر بشه. حالا که منبع رو در دست خودتون دارین، چه به صورت الکترونیک و آنلاین و چه ممکنه به صورت متنی، چجوری باید با اون برخورد کنیم؟ ببینین ما اگه میخوایم لغات رو پیدا کنیم، تو اونا 2 حالت داره. اگه در یک صفحه زیر 40 لغت ناآشنا داشتید، این کتاب یا منبع مناسب سطح شما نیست و باید حتما سطحتون رو پایین‌تر بیارین یا به عبارتی کتاب مناسب سطح خودتون رو پیدا کنین. خب اصرار به کتابی که و منبعی که مناسب سطحتون فقط باعث دلسردی میشه. اگه ولی در یک صفحه در حالت دیگه بالای 40 لغت ناآشنا نداشتید، یا به عبارتی حد اکثر 40 لغت بود که براتون ناآشنا بود، اشکالی نداره، میتونید 2 راهکار پیش بگیرین. حالا در حالت اول سعی کنین معانی رو با توجه به دایره لغات ذهنی خودتون حدس بزنین و در مرحله دوم سعی کنین اگه تونستین دوباره که از اول بخونین و ببینین حدسایی که زدین چقدر درست بوده و میتونه به درک کلی متن حدود 70-80% متن درک کنین، همین کافیه. اما اگه انسجام معنایی متن به هم خورده، کوهرنسیش و کورلنسیش به هم خورده، شما در این غیر این صورت اونو تو دیکشنری یا گوگل سرچ کنین و یادداشتش کنین، معانی و تعاریف و ترجیحاً هم به انگلیسی یادداشت کنین، مگر اینکه سطحتون خیلی ضعیفه یا با یه واژه میتونین کل اون عبارت رو تو فارسی بیان کنین. ولی تمام تلاشتون رو بکنین برای اینکه انگلیش ماین بشین، به انگلیسی بنویسین و حتی اگه شد 2 خط هم توضیح بنویسین به انگلیسی، ولی به انگلیسی فکر کنین و یادداشتاتون به انگلیسی باشه. اما سوال مهم اینجاست، ما کجا باید یادداشت کنیم؟ چجوری باید یادداشت کنیم و چجوری مرور کنیم؟ خب من در ادامه اینو بهتون میگم. خب به نظر من بهترین منبع برای یادداشت و مکان برای یادداشت و جمع‌آوری لغات و ساختارهای دستوری ابزارهای دیجیتال هستند، یعنی دفترچه یادداشت‌های الکترونیک مثل گوگل کیپ نوتس، مایکروسافت نوتس and so on. Why؟ چرا؟ به خاطر اینکه وقتی شما توی مکان‌های الکترونیک بستر الکترونیک یادداشت میذارید، پیدا کردن لغات براتون خیلی راحت تره. شما میتونید راحت توی لپتاپ یا تبلت به راحتی با یه سرچ ساده و یا یه تایپ لغت مورد نظر خودتون رو پیدا کنین. اما اگه شما تو نشد یا امکانش نیست تو دفترچه یادداشت فیزیکی یادداشت کنین یا به عبارتی کاغذی. چرا اینو میگم؟ به خاطر اون مسئله یادداشت برداری و قابل سرچبل بودن یا قابل سرچ بودن راحت تر. به عبارتی شما تو دفترچه یادداشت فیزیکی نمیتونین همیشه سریع اون لغت مورد نظر، ساختار مورد نظر، اصطلاح مورد نظرتون رو پیدا کنین. باید کل صفحات رو تورق بکنین و ورق بزنین به عبارتی. خب پس بهترین کار اینه که یه دفترچه یادداشت الکترونیک داشته باشین مثل گوگل یا مایکروسافت و تو اون یادداشت کنین و کلاسیفای هم بکنین اونا رو، که مثلا بگین این لغات مربوط به فلان منبع هست، فلان سایت هست، فلان کتاب هست. بعد تو قسمت کاتگوری یه کلاسیفیکیشن جدید درست کنین، مثلا لغات مربوط به روزنامه ها و چیزایی از قبیل این دست. بعد وقتی اونا رو یادداشت کردین، اگه میتونین یک تصویر هم ازش سرچ کنین تو دفترچه یادداشت الکترونیکتون اینسرت کنین. خب اگه نتونستین تصویر اینسرت یا اتچ کنین اشکالی نداره، ولی توضیحش با دست خودتون بنویسین. توضیحات و معانی کلمات رو از دیکشنری‌های الکترونیک کپی پیست لطفاً نکنین، فرایند یادگیریتون رو آسیب میزنه. و بعد از 1 روز این لغت‌ها رو مرور کنین و بعد لغت‌های جدید و ساختارهای جدید. بعد از 5 روز
دوباره برگردین به حال کل آنچه که انجام دادین و یادداشت کردین و بعد از 7 روز یا یه هفته دوباره از نو و بعد از 2 هفته از نو و بعد از 1 ماه. اینجوری ملکه ذهنتون میشه تمام مطالب یادداشت شده. در اینجا میخوام یه توضیح در مورد کتاب‌های سلکت ریدینگ بگم که 4 جلد هستن و به 4 جلد تقسیم شدن: جلد مبتدی، پیش متوسط، متوسط و فوق متوسط که به انگلیسی میشه elementary, pre-intermediate, intermediate and upper intermediate. خب got it? Catch it? Did you catch it? Yes, I know. میدونم متوجه شدین. پس ما با سطح elementary شروع میکنیم تو این کانال از هفته آینده و کم کم به سطوح بالاتر میریم. اما بعضیا میگن که چه منابع جانبی برای کارهای مختلف ما پیشنهاد میکنین. ببینین من چند تا لیستی از منابع دارم که بهتون میگم تا میتونین سرچ کنین توش، مثلا بخونین منابع رو و یادداشت کنین لغات رو برای کارهای جانبی و تقویتی ریدینگتون، نه جایگزین سلکت ریدینگ یا منبع اصلی خودتون بکنین. خب اولین منبع جانبی وبسایت های انگلیسی هستن که خبری یا علمی یا مقاله‌ای هستن یا آکادمیک هستن و این وبسایت ها خیلی عالی هستن و من تعدادی از اونها رو تو قسمت کامنت یا دیسکریپشن براتون می نویسم تو دیسکریپشنم تا لینکشون رو کلیک کنین و به اونا وارد بشین و مطالعه کنین مقالات موجود در اونها و صفحات اونا رو برای تقویت ریدینگ. خب مطالعه روزنامه‌های انگلیسی هم میتونه خیلی اثر بخش باشه، ولی سعی کنین زیاد خودتون رو به روزنامه نبندین، مخصوصا به خاطر اینکه خوندن بیش از حد روزنامه میتونه یک فعالیت تک‌بعدی باشه که یک سری محیط‌های خاص سیاسی، اقتصادی و اینجور طیف‌های خاص لغات رو یاد بگیرین و از لغات یومیه و روزانه خودتون یا daily vocabulary غافل بشین. وبلاگ های انگلیسی هم منبع بسیار خوبی هستن. همچنین اگه در فعالیت آکادمیک هستین میتونین از ژورنال ها یا journals and research papers in English، یعنی ژورنال ها و منابع تحقیقاتی رشته خودتون هم به انگلیسی بخونین که خیلی کمک میکنه، چون لغات تخصصی دارن و معمولا شما رو کمک میکنن لغات تخصصی رشته خودتون رو مرور و بهتر یاد بگیرین. پس اینا منبع جذاب و بسیار مفید برای تقویت ریدینگ هستن. داستان‌های کوتاه و بلند انگلیسی or short stories and novels in English language is one of the best sources for English reading. خب داستان‌های کوتاه و رمان‌های انگلیسی یکی از بهترین منابع برای تقویت ریدینگ هستن، خصوصا اگه ژانر مورد علاقه خودتون مطالعه کنید که میتونن به خاطر کشش و گیرایی که دارن شما رو به شدت جذب و به تقویت ریدینگتون کمک بسیار شایانی انجام بدن. و در آخر میتونید در موضوعات مختلف مورد علاقتون مجلات یا مگزینز in English رو تهیه کنین، مثلا مجلات و جراید علمی، طبیعی، حیات وحش، ماشین، اقتصاد و هر چیزی که مورد علاقتونه اونا رو تهیه کنین به انگلیسی، مد، فشن و اونا رو تا میتونین بخونین و چون مورد علاقه شما هستن این ژانرها در ابتدا خیلی جذاب، ولی نکته‌ای که هست همیشه ژانر مورد علاقه خودتون نخونین. 1 یا 2 مجله یا کتاب از ژانر مورد علاقه کافیه یا مقاله و بعد به ژانرهای دیگه هم سرک بکشین که تا تک‌بعدی نشین، همونجوری که قبلا گفتم. خب یه سوالی که خیلی یا از من میپرسن که چجوری ما متنا رو بخونیم، با چه متدی جلو بریم. بهترین متد آنالیز متنی، مخصوصا وقتی که تو شرایط غیر امتحانی هستیم. پس از متدهای مثل اسکنینگ، اسکیمینگ، سروینگ، ایمیجینگ و چیزهای از این دست اجتناب کنین وقتی در آستانه امتحان نیستین یا به قول معروف برای امتحان نمیخواین آماده بشین و صرفاً میخواین زبان انگلیسی عمومی خودتون رو تقویت کنین و متن رو فقط آنالیز کنین. اما این آنالیز چجوری باید باشه؟ خب آنالیز حرفه‌ای و
اصولی برای تقویت زبان انگلیسی 3 مرحله داره، به 3 بخش تقسیم شده. بخش اول بخش واژگان یا لغات، بخش دوم بخشی است مربوط به ساختارهای گرامری و دستوری و بخش سوم بخش اصطلاحات و عبارت‌ها و چیزای عامیانه زبان انگلیسی، محاوره زبان انگلیسی، که بخش سوم بخش اختیاری و حرفه‌ای اون سطح زبانی شما هست. پس اگه سطح حرفه‌ای و پیشرفته نیستین، از بخش سوم که اصطلاحات و عبارات عامیانه هست تا حدی دور بشین و اجتناب کنین، چون باعث گنگ شدن و گیج شدن شما میشه. اما تو بخش اول و دوم همه سطوح باید داشته باشن. ابتدا بیاین متن رو بخونین و به روشی که گفتم لغات مورد نظر رو اول حدس بزنین، هایلایت کنین، اگه تونستین معنیش رو پیدا کنین از تو کنتکست، اگه نه با دیکشنری در مرحله بعدی، و بعد تو منابعی که گفتم مثل گوگل کیپ نوتس، مایکروسافت نوتس، سامسونگ نوتس and so on, and any of sorts of electronical notebooks، در هر تایپی از الکترونیک نوتبوک ها یادداشت کنین، یا نشد در دفترچه های یادداشت فیزیکی و کاغذی یادداشت کنین و بعد دوباره متن رو بخونین. ببینین حالا که لغات رو یاد گرفتین، بعد از 20 دقیقه 30 دقیقه لغات رو در آوردین، آیا میتونین متن حالا متوجه بشین، آنالیز کنین متن رو. اگه اوکیه، مرحله دوم، استپ بعدی اینه که ساختارهای دستوری و گرامری هر متن رو پیدا کنین و بگین بله مثلا اینجا present simple بود، اینجا first type of conditional sentences بود، اینجا مثلا past بود، اینجا past perfect بود، اینجا مثلا if clause بود و هرچی ویش داشت. هر تایپی از ساختار دستوری یا coordination و subordinations، خب اینا رو در بیاریم. بگین که مثلا تو کوردینیشن ها این جمله هست از independent clause and dependent clause، جمله وابسته، و با هایلایت های متفاوت از ساختارهای لغوی اونا رو رنگ کنین و پررنگ بکنین، هایلایت کنین. خب و بعد اونا رو هم تو دفترچه تو کاتگوری جدایی تو نوتبوک های دیجیتالتون یادداشت کنین یا تو دفترچه فیزیکی و توی پوشه دیگه اونا رو وقتی یادداشت کردین مرور کنین و بعد حالا دوباره متن رو بخونین، ببینید آیا ساختارهای گرامری هم تو ذهنتون مونده و تحلیل شده براتون. و در مرحله سوم اگه سطحتون پیشرفته است، بگردین اصطلاحاتی اگه پیدا میکنین یا عبارتهای عامیانه پیدا میکنین که حالت رسمی طور نداره، اونا رو هم یادداشت کنین به همین منوال. مرسی که در کانال یوتیوب من شرکت کردین. لطفاً لایک، سابسکرایب و زنگوله فراموش نشه. تا دیداری دیگر همه شما رو به خداوند میسپرم. خداوند یار و نگهدارتان. Goodbye. Farewell.